فرصتها را غنیمت بشماریم. سعدی رحمت الله تعالی علیه شعر بسیار جالبی دارن: نداند به جز ذات پروردگار، نداند به جز ذات پروردگار، که فردا چه بازی کند روزگار. ما نمیدانیم فردا چی میشه، فرصت آینده ما چطوره. امین فرصتی که در اختیار ما هست از این بهره ببریم، چون آینده را نمیدانیم چه خبره. احسان، خدمت دینی ثمراتش را در زندگی مؤمن میبینه. من اینجا واقعی ذکر کنم از مادری که رسول الله صلی الله علیه و سلم در دامنش رشد میکنه، مادری که خدمت گزار حضرت رسول صلی الله علیه و سلم هست، اگرچه کنیزکش هست که از پدر ارث برده، اما آزادش میکند. واقعیت بسیار جالبی داره. اما زمانی که هجرت میکند تا به مدینه برود، روزه هست. در هوای گرم سرزمین حجاز، وقتی که تشنگی بر اون غلبه میکنه و ضعف بر اون غالب میشه، سبحان الله، اینجا میشیند دو زانو به بارگاه الله تعالی مناجات را شروع میکنه، چون تنها داره سفر میکند. تشنگی هم هست، خستگی هم هست، دعا میکنه: پروردگارا، از تو میطلبم که دستم را بگیری. در این ماه رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را دستور داده است که دست عاجزی بلند کنیم به بارگاه الله تعالی، خصوصا هنگام افطار، که حتما یک دعا به صورت قطعی از روزه‌دار پذیرفته میشه. ام ایمن، اسم مبارکش برکه است، رضی الله تعالی عنها، وقتی که عاجز میشه دست بلند میکند به بارگاه الله تعالی: پروردگار را به دادم برس، دستم را بگیر، دارم از تشنگی هلاک میشم. نصرت الله تعالی میرسه، بوی آب را استشمام میکند، چشمان خود را باز میکنه، میبیند آب در کنارشه. این آبی که از جانب الله تعالی آمده است، یک روزی در غل و زنجیر این نعمتها برای حضرت خبیب تقدیم میشند، یک روزی بر سفره رنگین حضرت مریم هستند، و یک روزی بر سرزمین خشک حجاز بر حضرت ام ایمن رضی الله تعالی عنها به صورت آب نازل میشن. سبحان الله، کجای ما؟ حضرت علا ابن حضرمی که فرمانده جنگه، اثرات دعا را فراموش نکنیم، جایگاه دعا خواستن از الله تعالی فراموش نشه. علا ابن حضرمی رضی الله تعالی عنه که فرمانده جنگه، در مسیری که میرن شب میخوان استراحت کنن، ناگهان شترهایی که بر اون توشه و آب و غذا و خیمه و چادر قرار داره رم میکنن، در تاریکی شب گم میشن. سبحان الله، یاران محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، کوه غم به طرف اونها میآید، به جای فرمانده شکایت میکنن که غذا و توشه و آب و سایه و چادر و خیمه، همه چیز بر شترها رفت. علی ابن حضرمی میفرماید: غم و اندوه، الستم به مسلمین، مگر شما مسلمان نیستید؟
الستم فی سبیل الله، مگر شما در راه الله تعالی نیستید؟ الستم انصار الله، شما مگر دین الله تعالی را نصرت نمی کنید؟ سبحان الله، نماز صبح را می خوانند، شروع می کند دعا را، صحابه هم باش نشستن دعا می کنند، خورشید میره بالا، علی ابن حضرمی از کسانی هست که اجابت و دعوه هست، دعا میکنه، صحابه خسته میشن اما این خسته نمیشه، دعا میکنه، دعا میکنه تا چاش میشه. ناگهان الله تعالی برای اونها غدیر و به اصطلاح چاله ای پر از آب به اونا تحویل میده، نگاه ها بلند میشن. سبحان الله، ما با رحمت های الله تعالی چقدر فاصله داریم، این فاصله ها را کم کنیم، یقین بدانیم دعای ما به تأخیر میفته اما دعای ما رد نمیشه، دعاها رد نمیشن. بترسیم در این ماه از دعای بد والدین. جوانان، پدر و مادر شما ناراض نباشند، از دعای افراد مظلوم بترسید، از آزار دست بکشید، با الله تعالی مناجات کنیم، رب العالمین دست ما را میگیره. خداوند متعال وعده داده کمک میکند، اما دعای ما دعایی باشه که در اون اصرار باشه، یقین باشد، باور باشه که الله تعالی عنایت میکند اون چه بخواهیم.